تو این جلسه می‌خوایم بریم سراغ هوش مصنوعی‌های ویدیوساز و چند تا از مهمترین و قدرتمندترین هوش مصنوعی‌های ویدیوساز رو با هم یاد بگیریم و ببینیم داستانشون چیه. یکی از این هوش مصنوعی‌ها سایت killingai.com که یه هوش مصنوعی چینیه و واقعا قدرتمنده توی ساخت ویدیو، و یکی دیگه سایت runwayml.com که خب یکی از قدیمی‌ترین هوش مصنوعی‌های ویدیوسازه، تقریبا میشه گفت قدیمی‌ترین، و اینم خیلی کارش خوبه و خیلی امکانات زیادی داره. و سایت بعدی سایت lumalabs.ai/dream machine. حالا میخوایم توی این ویدیو بریم سراغ سایت کلینگ و توی ویدیوی بعدی میریم سراغ سایت رانوی. برای ثبت نام توی کلینگ از این قسمت ساین این رو میزنید و از اینجا میتونید با اکانت گوگل یا اکانت اپلتون لاگین کنید. اگه ندارید میتونید بیاید این قسمت پایین و یه اکانت با ایمیل بسازید و با ایمیل لاگین کنید که اینو اگه بزنید توی قسمت ساین اپ فور فری میتونید اکانت بسازید و بعد توی این قسمت لاگین کنید. ثبت نامش هم کار خاصی نداره و اگه ایمیل تایید براتون اومد ایمیلتون رو باز میکنید، تاییدش رو انجام میدید و وارد سایت کلینگ میشید. برای خرید اکانت هم خب همونجوری که توی ویدیوهای قبلی گفتم از سایت ایرانی کارت هم میتونید استفاده بکنید. من توی سایت کلینگ اکانتایی که از ایرانی کارت خریدم مشکلی نداشتم و بسته نشد. حالا حداقل فعلا حساس نیست روی این قضیه و مخصوصا هم که چینی احتمالاً حساسیتش کمتر هم باشه. و باز ترجیحاً اگه شما کارت بانکی خارجی دارید یا کسی رو میشناسید که کارت داره، سعی کنید از اون کارت خرید رو انجام بدید به جای استفاده از این سایت‌های واسط. دیگه توضیح نمیدم چجوری توی ایرانی کارت خرید کنید، توی ویدیوی میدجرنی توضیح دادم. و میریم توی سایت کلینگ. اینجا من لاگین کردم، اکانتم خریدم، یه اکانت استاندارد خریدم. ببینید توی پلن‌های سایت کلینگ ما چند تا پلن داریم، استاندارد، پرو و پریمیر. و توی حالت استاندارد البته میام روی حالت ماهانه، توی حالت سالانه نه. توی ماهانه فعلا حالا تخفیف خورده، به جای $10 ماهانه شده $8. حالا چند روز پیش 6 خورده‌ای بود و احتمالاً حالا این تخفیفش هم تا چند روز دیگه برداره. و توی این پلن شما 660 تا کردیت در ماه میگیرید. اما یه نکته‌ای که توی سایت کلینگ هست اینه که شما توی اکانت حالت رایگانش هم یه تعداد کردیتی ماهانه میگیرید اگه لاگین کنید توی سایت. و خب تعداد کردیت محدودیه، اگه اشتباه نکنم فعلا 500 خورده‌ای باید باشه. و میتونید حالا چند تا ویدیو هم تستی باش بسازید. اما مشکلی که داره اینه که خیلی طول میکشه، حتی ممکنه تا چند ساعت ساخت یه ویدیو طول بکشه، شما رو بذاره توی صف، توی نوبت و بعد کارتون رو انجام بده. اما اگه اشتراک بخرید کارتون سریع انجام میشه و مثلا توی 3 یا 4 دقیقه هر ویدیو رو براتون میسازه. اینم بگم توی حالتی که اکانت میخرید این 660 تا کردیت به اون چند تا کردیت، حالا 500 تا یا 400 تا نمیدونم دقیقاً الان چقدره، به اون تعداد کردیت که از اول توی حالت فری داشتید اضافه میشه و از اونها هم میتونید استفاده بکنید. اما یه سری ویژگی‌های بیشتر توی حالت استاندارد و کلاً حالت‌های پولی هست. مثلا شما میتونید از حالت پروفشنال مود کلینگ استفاده بکنید که خب تصاویر خیلی با کیفیت تری میسازه، یا واترمارک کلینگ رو از روی ویدیوهاتون پاک کنید، یا یه سری قابلیت‌های دیگه. و همینطور توی حالا پلن‌های بالاتر که قابلیتاش بیشتر هم هست، ولی برای شروع کار به نظرم همین پلن استاندارد اوکیه و نرید سراغ پلن‌های بالاتر. حتی میتونید از پلن بیسیک هم استفاده بکنید، چند ساعت منتظر باشید تا تصویرتون رو بسازه. و میایم اینجا بعد از خرید اکانت توی قسمت در واقع صفحه اصلی سایت کلینگ تو بخش AI ویدیوز و شما اینجا چند تا تب دارید. یه تب فریمز که میاد چیکار میکنه، تصویر اینجا آپلود میکنید و این تصویر رو برای شما متحرک میکنه. حالا این میتونه یه دونه تصویر باشه یا چند تا تصویر. یعنی چی؟ ببینید مثلا من میام اینجا به فرض این عکس رو باز میکنم. خب اینجا اگه دقت کنید یه گزینه استارت اینجا داریم و یه گزینه اند که شما میتونید یه فریم برای شروع کار و یه فریم برای پایان کار بهش معرفی کنید. برید اینجا مثلا این عکس رو به عنوان فریم پایانی معرفی کنید که بیاد از اول تا آخرش رو به هم وصل کنه. یعنی چی؟ یعنی یه ویدیوی مثلا 5 ثانیه بسازه، از این عکس تبدیل به این عکس بشه. که البته خب باید چیز با ربطی باشه دیگه اگه میخواید نتیجه خوبی بگیرید، مگه اینکه بخواید مثلا یه ایده خیلی خاصی رو اجرا کنید که دو تا چیز بی ربط رو به هم وصل کنید و یه ویدیوی جالب بسازید. ولی مثلا اینجا که میخواید حرکت کنه و یه چیز طبیعی داشته باشید، دو تا صحنه باشه که مثلا یه جا دستش پایینه یه جا دستش رفته بالا که این حرکت دستش که از پایین میره بالا رو برای شما شبیه سازی کنه. حالا من میام روی همین حالت تست میکنم، میام پایینتر. توی این قسمت شما میتونید یه پرامپت هم براش مشخص کنید که توی این صحنه چه اتفاقی میخواد بیفته. فعلا من براش پرامپت مشخص نمیکنم، فقط میخوام اینو تبدیل به این کنه. و میام پایینتر، باز این قابلیت که فعلا توی این حالت فعال نیست. توی تنظیمات شما یه حالت کریتیویتی دارید که این هر چقدر به سمت چپ بیاد کار شما خلاقانه تر میشه، یعنی دست هوش مصنوعی بازتره، و هر چقدر به سمت راست بیاد نتیجه نهایی به اون پرامپت شما نزدیکتر میشه. ولی من میذارم رو همون حالت پیش فرضش
و توی حالت مود دو تا حالت استاندارد و پروفشنال دارید که گفتم این حالت پروفشنال فقط توی اکانتای اونایی که خریده شدن در دسترسه و تو حالت رایگان پروفشنال شما ندارید. اگه رو حالت استاندارد باشه سرعت کار بالاتره ولی از اون طرف کیفیت یه خورده پایینتره. اگه رو پروفشنال بذارید سرعت میاد پایینتر و یه خورده کیفیت میره بالاتر. حالا یه خورده که خیلی میره بالاتر، یه خورده هم نیست. ولی اینجا یه نکته هست، تو پرانتز میگم توی سایت کلینگ نسخه های مختلف این هوش مصنوعی رو شما تو این بالا میتونید بهش دسترسی داشته باشید و انتخابش کنید. جدیدترین نسخهش نسخه 1.6 که خب قوی ترین نسخهش هم هست و هر کدوم از این نسخه رو که انتخاب میکنید یه سری از قابلیت ها در دسترس شما ممکنه نباشن. مثلا توی نسخه آخر شما نمیتونید وقتی که اند فریم رو مشخص کردید، یعنی این فریم رو اینجا تعریف کردید، بیاید حالت استاندارد رو انتخاب کنید. این غیر فعاله تو این حالت، توی این ورژن، و فقط از حالت پروفشنال میتونید استفاده کنید. اینجا میتونید تایم ویدیوتون رو مشخص کنید 5 ثانیه یا 10 ثانیه و حواستون باشه هر کدوم از این تنظیمات مقدار متفاوتی کردیت از شما کم میکنه. مثلا اگه 10 ثانیه انتخاب کنید این پایین اگه دقت کنید یه دونه جنریت برای شما 70 تا کردیت کم میکنه که خب مقدار خیلی زیادیه. البته توی این ورژن و توی حالت پروفشنال اگه بذارید رو 5 ثانیه 35 تا کم میکنه. اگه بذارید رو حالت استاندارد 20 تا کم میکنه که البته توی میگم حالتی که اند فریم ما داریم حالت استاندارد فعال نمیشه. توی قسمت جنریتینگ کاونت میتونید تعداد تصاویری که یا ویدیوهایی که براتون میسازه رو اینجا مشخص کنید که خب پیش‌فرضش روی 1 و اینجا حالا میتونید حرکت دوربین مشخص کنید. اینا رو بعدا براتون توضیح میدم و جنریت رو میزنم که با همین تنظیمات برام یه ویدیو بسازه. خب اینجا برام نوشته که این جنریت در واقع 3 دقیقه طول میکشه و بعد انقدر منتظر بمونم تا اینو بسازه. من میام فرض میکنم ما اینجا فقط یه فریم برای شروع کار داریم و فریم پایانی نداریم. اینو پاک میکنم و این فریم شروع کار رو اگه فعال کنید حالا میتونید بیاید حالت استاندارد رو از اینجا فعال کنید، یه خورده سرعت بره بالاتر، کیفیت میاد پایینتر و اگه دقت کنید ازتون به جای 35 تا کردیت 20 تا کم میکنه و ارزونتر در میاد. حالا من تنظیمات رو برای جنریشن بعدی که میخوام انجام بدم آماده میکنم. میخوام بریم سراغ همون پروژه‌ای که توی فصل در واقع جلسه میدجرنی تعریف کردیم و اون انیمیشنی که داشتیم. میام سراغ سایت میدجرنی، این تصاویری که میخوام ویدیو کنم و جدا میکنم. از مثلا این تصویر شروع میکنیم، اینو میام یه سیو ازش میگیرم. خب این سیو شد، میرم سراغ صحنه بعدی که به نظرم این بهتره، اینم سیو. بعد صحنه بعدی که میام سراغ این مثلا و صحنه آخرم به نظرم این بهتر باشه. این تصاویری که میتونیم الان تبدیلش کنیم به ویدیو. حالا میام اینجا و اینو پاک میکنم از اینجا. اولین صحنه رو اینجا آپلود میکنم. خب اون ویدیوی قبلیمون آماده شده. اگه دقت کنید میبینید که خیلی هم خوب این کار رو انجام داده. یعنی اون صحنه اولو نسبتا خوب به صحنه آخر وصلش کرده. آره کارش بد نبود تو این صحنه. خب حالا میتونید اگه میخواید دانلودش کنید از اینجا بیاید دانلود بدون واترمارک رو بزنید یا دانلود با واترمارک و حالا به اینا که کاری نداریم. تو این قسمت هم اگه مثلا میخواید لیپ سینکش رو انجام بدید، مثلا یه صوتی بهش بدید یا یه متنی بهش بدید و حرکت لبش رو طبق اون صوت یا اون متن شما تنظیم کنه، اینو میتونید اینجا انجام بدید. فعلا سراغ این نمیریم. حالا تو این صحنه میخوایم چیکار کنیم؟ بگیم مثلا این پسر داره با این توپ بازی میکنه. فقط صحنه اولش رو مشخص میکنیم، نیازی نیست صحنه آخر مشخص بشه و میام پایینتر. توی قسمت ستینگ هم حالت پروفشنال رو انتخاب میکنم و یه جنریت از این میگیریم. اینجا میتونید پرامپت منفی مشخص کنید، چیزایی که نمیخواید توی این ویدیوتون اتفاق بیفته که من فعلا مشخص نمیکنم. این رفت توی صفحه اجرا، تقریبا 1 دقیقه طول میکشه تا اینو بسازه. میام سراغ ورژن 1.5. توی ورژن 1.5 شما به یه قابلیت اضافه تر به اسم موشن براش دسترسی دارید که میتونید با این قابلیت بیاید یه حرکت مشخص کنید. مثلا بگید این توپه از اینجا بره بالا به فرض. چجوری انجام میشه؟ ببینید با ابزار براشی که اینجا دارید و سایزش که میتونید اینجا مشخص کنید، میتونید بیاید یه منطقه رو مشخص کنید، مثلا اریا یا منطقه 1
و این منطقه 1 میتونه این توپه باشه به فرض. من این توپه رو مشخص میکنم و بعد از اینکه خود سوژه یا منطقه‌تون مشخص شد، حالا میتونید بیاید توی قسمت ترک و مسیرش رو مشخص کنید که مسیرش چجوری باشه. مثلا بیاد بالا. خب این از این و این حرکت رو سیو میکنه اینجا. اصلا این مال صحنه قبلیه که داره بازی کردن با این توپ رو انجام میده. خب برای اینکه این صحنه‌ای که الان درست کردیم اجرا بشه، موشن براش که تعریف شده، تنظیماتم اوکیه و جنریت رو میزنم. اینم تقریبا 7 دقیقه طول میکشه تا ساخته بشه. حالا تا این ساخته بشه میریم سراغ قابلیت بعدی که قابلیت کامرا موومنت. مال زمانیه که شما حالت موشن براشتون فعال نیست. با این قابلیت میتونید حرکت دوربین رو مشخص کنید که من میام اینجا این موشن براش رو از اینجا پاک میکنم و میام توی قسمت کامرا موومنت که اینو بهتون نشون بدم. ببینید شما اینجا میتونید بیایید حرکت دوربین رو مشخص کنید که چجوری حرکت کنه. هوریزونتال باشه مثلا، یعنی اینجوری حرکت کنه افقی، یا عمودی باشه از بالا به پایین مثلا، یا از پایین به بالا. و اگه ریست رو بزنید خب ریست میشه. یا بیایید مثلا حالت زوم رو انتخاب کنید، زوم کنه یا زوم اوت کنه. و پن که یه حرکت اینجوریه و حالت تیلت و خودش نشون میده دیگه حالت رول که این حرکت چجوری میتونه باشه و میاد همون حرکت رو برای شما سعی میکنه حرکت دوربینتون رو شبیه سازی کنه روی این سوژه. خب من اینو غیر فعالش میکنم و این تنظیمات کلی این بخشه. توی بخش المنتس داستان چیه؟ اینجا شما میتونید چند تا تصویر آپلود کنید و المان‌های مختلف به این هوش مصنوعی بدید که اینا رو با هم دیگه ترکیب کنه و ازشون یه ویدیو بسازه. مثلا این صحنه رو من دارم، میام یه عکس دیگه هم آپلود میکنم، مثلا این عکس، و میام این دو تا عکس رو میخوام ترکیب کنم. حالا اینو اگه بزنید این عکس اینجا باز میشه و میتونید المان‌هایی که مشخص میخواید بکنید و اینجا براش مشخص کنید که میتونید بیاید مثلا اینجا به فرض اینو کوچیک‌تر کنید که بیاد فقط این المان رو انتخاب کنه، یا اگه مثلا حالا تو این تصویر که اصلا نیازی به این کارم نبود، یعنی سوژه‌مون انقدر مشخص و یه دونه است که همین المان میتونست انتخاب بشه فقط. این از این. تو اینم دیگه این کار رو انجام نمیدیم و میام اینجا مثلا میگم چی، 2 تا پسر در حال بازی با هم و اینا هم همینجوری که هست میذارم بمونه. یه اسپکت ریشیوی حالا افقی هم انتخاب میکنم و اینم حواستون باشه که این حالت المان ها یا المنتس فقط توی ورژن 1.6 کلینگ در دسترس هست. حالا میتونید جنریتو بزنید که بیاد سعی کنه این دوتا المانی که اینجا هست رو با هم ترکیب کنه. یه اروری هم اینجا بهمون میده که میگه خب درخواست برای در واقع نسخه آخر مدل ما خیلی زیاده و الان مثل اینکه فشار زیادی روی سرورشون هست، یه خورده باید بیشتر صبر کنیم که این کار انجام بشه. نوشته 10 دقیقه که این کار رو انجام بده. کار قبلی هم 1 دقیقه مونده ازش و اینم رفته توی صفحه اجرا که 10 دقیقه دیگه اجرا بشه. حالا تا این ساخته بشه میام سراغ بخش افکتس و اینجا شما 2 تا افکت خیلی ساده دارید. یه افکت این مدلی که حالا توی اینستاگرام خیلی دیدید، یه عکسی بهش میدید یه همچین کاری باش انجام میده و اینم افکت این مدلیه، سوژه شما رو این شکلی میکنه. خیلی ساده. حالا میتونید عکستون رو بدید بیاد همین کارا رو برای شما با اون چیزی که انتخاب میکنید انجام بده. دیگه اینو براتون تستش نمیکنم. توی قسمت تکست تو ویدیو ما دیگه عکس آپلود نمی‌کنیم، فقط یه متن رو می‌نویسیم. این پرامپت متنی ما رو تبدیل به ویدیو میکنه بدون نیاز به عکس و همین. کار سخت و خاصی نیست. یه سری تنظیمات داره که بازم تنظیمات مشابه همون چیزایی که تا الان یاد گرفتیم و همین. توی بخش لیپسینگ داستان چیه؟ اینجا شما میتونید بیاید، گفتم یه ویدیویی رو تو این قسمت آپلود کنید و تو این قسمت یا یه متنی بنویسید به انگلیسی یا به چینی و یا اینکه بیاید یه صوتی رو آپلود کنید، یه صدایی که میخواید این صدا روی اون ویدیویی که آپلود کردید بشینه و لباش طبق اون حرکت کنه. که من میام از یکی از این ویدیوهای نمونه‌ای که اینجا هست استفاده میکنم. مثلا همین، مثلا این 10 ثانیه است، این 5 ثانیه رو میگیرم و میام یه متنی هم اینجا مینویسم. به فرض
خب یه متن ساده. اینجا اگه اینو بزنید Hello, I'm Javad Nabava. Welcome to my AI course. این میاد برای شما این متن رو تبدیل به صدا میکنه. خیلی ساده. میتونید صداها رو هم انتخاب بکنید که مثلا با صدای کی باشه. مثلا اینو تست میکنیم ببینیم صداش چه جوریه. نه صداش بچگونه نیست. به این صدا حداقل نمیخوره. Hello, I'm Javad Nabavi. Welcome to my AI course. خب اینم نه، یه خورده دیگه زیاد نازکه. اینجا اگه مثلا انتخاب کنید که فیلتر کنه راحت تره. Hello, I'm Javad Nabavi. Welcome to my Hello, I'm Javad Nabavi. Welcome to my AI. این به نظرم بیشتر به این میخوره. خب با همین انجامش میدیم. میام دوباره اینجا اینو میزنم. Hello, I'm Javad Nabavi. Welcome to my AI course. توی قسمت پایین میتونید سرعت صحبت کردنش و همینطور احساساتش رو مثلا مشخص کنید. مثلا خوشحال باشه یا عصبانی باشه. حالا این خوشحال رو یه تست میزنیم. Hello, I'm Javad Nabavi. Welcome to my AI course. خب اوکی، حالا همینو انجام میدیم و میایم پایین تر. صدا که انتخاب شده، تصویرم که انتخاب شده، ویدیوش یه همچین ویدیویه و اینم از جنریت. میگم شما از بیرون هم میتونید ویدیو آپلود کنید، فرقی نداره. اینا فقط نمونه هایی که خودش گذاشته. خب اینم رفت توی صفحه اجرا که 9 دقیقه دیگه اجرا بشه. این ویدیوی قبلی که درست کرده بودیم الان ساخته شده. اونی که اگه یادتون باشه با حرکت موشن براش درست کردیم که این توپه بیاد بالا، ولی خب فقط توپ حرکت نمیکنه، خود این بچه هم داره حرکت میکنه. حالا میتونستیم مثلا توی پرامپتمون بیایم یکم براش واضح تر توصیف کنیم که مثلا این بچه داره این توپو پرت میکنه بالا. اونجوری احتمالاً بهتر میفهمید، نه اینکه فقط داره بازی میکنه با توپ. خب این از قابلیت‌های کلی هوش مصنوعی کلینگ و اینا هم که الان دیگه خیلی طول میکشه تا ساخته بشه. تا اینا ساخته بشه من میرم سراغ یه قابلیت دیگه‌اش. اگه این قسمت منوش رو باز کنید، بخش AI ایمیج هم داره کلینگ و فقط ساخت ویدیو نیست. اینجا اگه بیاید میتونید بیاید هم متن رو تبدیل به عکس کنید با مدل کالرز که مدل تصویر ساز کلینگه و هم بیاید از قابلیت AI Virtual Try Onش استفاده کنید که داستانش چیه؟ که میاد برای شما لباس رو روی مدل ها میپوشونه که اینجوری که اول میتونید بیاید اینجا یه مدل حالا مرد یا زن بسازید، ویژگی‌هاشو مشخص میکنید. مثلا اینجا زن نوشته، اینجا مثلا سنش که جوون باشه، پیر باشه، بچه باشه، رنگ پوستش و پرامپت متنیتون که میخواید حالا توصیفاتی که خودتون میخواید اون مدل داشته باشه رو اینجا مشخص میکنید و بعد ابعاد کار، تعداد تصاویر که میسازه و جنریت رو میزنید. یا نه میتونید یه مدل از بیرون بهش معرفی کنید که لباس و تنش بپوشه. حالا من فعلا اینو براتون میسازم، بعد میریم سراغ این که ببینیم چجوری میتونیم عکس از بیرون بهش معرفی کنیم. خب این از مدلایی که برامون ساخته و میتونید بیاید اینجا AI Outfit رو بزنید که این از اینجا مستقیم بره توی قسمت پوشوندن لباس. یه لباس بهش معرفی کنید و اینو تن این مدل بپوشونه. یا نه Bring to Life رو بزنید که همینو تبدیل به ویدیو کنه براتون، یا آپسکیلش کنه اینجا، یا اکسپندش کنه که از اطراف گسترش میده و خب نوشته تا برای الان رایگانه این قابلیت. من میام AI Outfit رو میزنم. البته میام اول اینجا بهتون نشون بدم چجوری میتونید از بیرون عکس آپلود کنید و میتونید از اینجا یه عکس جدید آپلود کنید یا بیاید همینو بیارید توی این قسمت، میاد اینجا و انتخاب میشه و میایید پایینتر لباستون رو از اینجا آپلود میکنید که من این لباس رو بهش معرفی میکنم و حالا لباسای نمونه هم خودش گذاشته. میام جنریت رو با 2 تا عکس میزنم. خب این میشه نتایج کار ما و میبینید که اگه بازش کنم که با زوم بیشتر ببینیم، نتایجش نسبتا خوبه، بد نیست، ولی خورده مثلا توی این قسمت های متنش اینا کارو خراب کرده و درست رعایتش نکرده. حالا اگه من بخوام همین قابلیت رو با کاری که هوش مصنوعی فلاکس روی سیستم خودتون انجام میده مقایسه کنم، ببینید من از فلاکس همچین نتیجه گرفتم. میگم بازم روی سیستم شخصی، نه روی حالت وبسایتی و آنلاینش، که میبینید چقدر کیفیتش بالاتره و جزئیات رو
حتی توی متن‌ها بهتر رعایت میکنه تا این نتیجه‌ای که کلینگ داده. این هم یه عکس دیگه و کیفیت و بافت حتی لباس رو میبینید چقدر خوبه. و این هم یه نمونه دیگهش که حتی خود این عکس هم خود هوش مصنوعی فلاکس ساخته و این هم یه نمونه دیگهش که البته اینجا خب یه خورده لباس رو عوض کرده و اینجا مثلا جیب بهش اضافه کرده که خب توی این نتیجه کارش اشتباه بود، ولی دقت توی جزئیاتش خیلی بیشتره و کیفیت بالاتری داره. خب این از این. میام سراغ نتایجی که توی بخش ویدیو ساز از کلینگ خواسته بودیم، ببینیم اینا رو چجوری ساخته. خب این اون ویدیویی که اون دوتا شخصیت رو برای ما ترکیب کرده و اینا دارن با هم بازی میکنن و میبینید کارشو. حالا میتونست بهتر از اینم باشه ولی بعدم نیست. و اینم البته این ویدیو رو Javad Nabavi. Welcome to my AI course. دیگه نتیجهش رو میبینید دیگه. Hello, I'm Javad Nabavi. Welcome to my AI course. حالا خیلی هم خوب نیست ولی بدم نیست. خب این از هوش مصنوعی کلینگ و امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. حالا درسته که خیلی نرسیدیم به تمام جزئیات و خیلی مفصل در موردش صحبت کنیم، ولی تو همینجا هم امیدوارم که یه دید خوبی از این هوش مصنوعی بهتون داده باشه و دیگه خودتون برید داخلش و آزمون و خطا کنید، باش بازی کنید و به نتایج خیلی خوبی میرسید.